الله میگه میدانید که شما را من وقتی در جنت میدارم شما را باغهای میبرم که پر از انگورند. باغهای پر از انگور و کواعب اترابا. میدانی میگه زنهایتون میتون که اونها نارپیستانند. در تفسیرها میگه پیشوی برشون رنگ انارند. ولی امروز دیدید که در دنیا برای آن که خوش خرید شوند خداشون ترکای همون چیوشون در هر چی میمونند که بلند شوند. الله میگه که ما هم تا بلند کردگی تیار کردگی برای جنتی ها میتونیم. الله را در قرآن میگه برای ما و کواعب اترابا. ولی در حدیث خواندم میگه وقتی که یک مهره یک گوره وقتی یک گوره جنتی در آغوش میگیرد در بغلش میگیرد آنقدر با اون معیشت میکرد است که 40 سال میگذرد. همون یک بغلگیری همون حور 40 سال میگذرد. پیامبر میگه که میدونه که در همین بغلگیری و در همین محبتی که اینها کردن بعد 40 سال هم نه حور نه جنتی خسته نیستن. حتی میگه همون آلاتهای تناسلیشون حتی خسته نیست. میگه وقتی که 40 سال میگذرد مرده که جنتی سرش میبرداشته میدیده است که یک زنی با از این زیباتر میگه ایستادگی است میگرده. میگه زن به طرف میگه که ای بنده محبوب خدا آیا ما هم حق نداریم؟ میگه این مرد جنتی میگه شما کیین؟ میگه ما هم نفری هستیم که الله به تو ما را بخشیده است. میگه ایرا میگه که شما با جوتون ایواز کنید. میگه طور دیگر میگه در بغل میگرد 40 سال دیگر میگه با اینش میگه در معیشت های برادری عزیز گفت که همین روزا آشو شد مهنت کرد زحمت کشید. برادری عزیز این روزهای سخت سپری کرد. از شیرینی خوابی سحر تیز ساعت 2 شب تیز طهارت کرد تهجد خواب. یعنی هر یک چیزی که بود اجرا کرد. اما میگم مادامی که کردی بین راحت شد. شاید میگه هر کی را سعی قدم بیشتر به درگاه حق منزلش بیشتر. کسی را که حرکتش زیاده همون قدر محبوبیت پیش خدا زیاده. میگه 40 سال دیگه را در بغل میگیره. بعد 40 سال میگه حضرت میگه یک سرش با میبرداره نگاه میکنه که یه روشنی است. پیامبر گناه داره یک چراغ گریان بشود روشن. میگه این مرد در حال میگه با آواز بلند میگفت است یگان فرشته بغلگیری ما را نگاه کرد یا شاید الله ما را نگاه کرد که میگه فرشته صدا میزند. میگفت نه الله شما را نگاه کرد نه فرشته شما را نگاه کرد. این نوری که میبینی این زن همون دنیایی قیامت است. میگه این نور ای چه حسابه؟ میگه این زن دنیایی میگه وقتی بغلگیری تا با این خوردید آنقدر خوشحال شد. میگه که خندید این روشنی میگه روشنی هم دندان شد. خدا میگه این زن دنیایی را آنقدر زیبا میکرد است که حتی حورها مثل او زیبا نمیشده. میگفت ولی در دنیا بینه چند قدر مقصد ذکر میشود. اونجا میگه میخنده خنده میکرده است میخندید از دندانهاش. حتی میگه آنقدر روشن میگه که این مرد خیالش میگه که کامی ما را تماشا کرده است. لیکن همین زن دنیایی هم میگه که مثلا بنده خوب خدا ما هم حق داریم البته در قلب شما باشید. اگه حضرت بینید که پیامبر باز گشته میگه 40 سال دیگر با این بود خسته نشید میگه الله هم خستگی را در این نداده است. آنچه را که الله مهربان میته برادرای عزیز
قدرتی که الله دارد این عقلهای ما شما تصور کنم تصور کنم. برای همین میگه و ما اوتیتو من العلم الا قلیلا، من اندک علم دادم، اندک علمتون دادگیم، شما همه را نمیدونید. تصور کنید که در جنت یک درختی هست، بگه که یک درختی هست که بالای اسب در زیر 100 سال میره سایگیش تمام میشه. حضرت علی وصف فردوس تفسیر کلام روشنی او که به این بگو بیاد حور فردوس در از شانه به زلفان برید تو به این پیری کهن جلوه خورا باشه.